دوستا و قومای گل سلام. در همین هفته که تیر شد یک چند روز کسته آقای محقق کسته یک پیغام مطلب شیر کرده در بله فیسبوک و شاید متعلق در کلچر ازرق کسته و زو کسته کم بله سوشل میڈیا کافی غوغا پیلاو کت خاص طور پر از طرف مردمای تاجیک کسته دیگه ما خواستم کسته مو یک پیغام داشتم دمزو سلسله مطلب ایدیا بود ما خواستم پیغام خو قد آقای محقق کسته شیر کنم مطلب مو لیکن چرا ما ایر ویدیو ریکارد نم و چرا ایر ما کسته میخوایم عمومی والا بگم چرا دایرکت آقای محقق نمگم ریزن چی که مطلب ایگه که ما آقای محقق مگم میتونه برای پوری ازرق کسته فیتشنه برای دیگه لیدرای ازرم فیتشنه و دمزو خاطر چرا که پیغام پبلیکه پیغام عمومی است و دمزو خاطر کسته چرا که میسیج عمومی است و دمزو خاطر ما گفتم که ما هر کس ریکارد کنم بگم دیگه کس از اونجی تاکه مطلب دیگه هم کس بیتن ازی نه نظر از ما که فایده حاصل نه دیگه معلوم نه که فایده حاصل میشه یا نمیشه. خب باری طرف گپ کس آقای محقق تر گفتد که ابو در نسبت روز فرهنگی ازرق است ابو علی سینا هم گفتد مطلب گفتد ابو علی سینا هم کس ازرق است مطلب آقای محقق مقصد چی بود که مطلب یعنی ازرق علم کسته یا مطلب ساینس کسته پارتی حصه فرهنگ ازرق است و در عنوان نمونه کسته ابو علی سینا هم کسته پیش کرد بس برای زو کسته یک چند تاجیکا کسته بسیار زیاد سوخته شد بس ازرگوم کسته مطلب در زور اسپان میده مطلب یک قومی معامله میشه بس ما امزو خاطر مگم که این پیغام رو ما از خاطر زو مگم که یک بلوک کار است که آقای محقق میتونه بس چرا ما آقای محقق کس اینجا نامش مگم مقصد از ما نیه که مطلب پیغام اسپسیفیک تو آقای محقق باشه اما هر ازرقی که هم وزن است آقای محقق از خود یک وزن داره ما هم وزن چه اول دیفاینم بس مگم که مطلب ما چرا ویدیو ریکارد مثل آقای محقق وری آقای خلیلی است مثل آقای خلیلی وری دیگه انتر لیدرای ازرق ده هست که مطلب هر کس وزنش کم وزنش زیاد اینا کسته تمامی قرار که ما درو میخوایم مشوره آقای محقق بیدم دیگه هم کسته میتونه کسته می کارات کسته کن خب گپ چیزه گبی است در جای ازی که مثلا مو بوری آقای محقق بریزی بوره که ابو علی سینا را مطلب برای ازرق بگه بس تاجیک هم باید کلیم کنه بگه یار ابو علی سینا از مو ایرانی بس کلیم کنه که موی بس صبح و بگه یار نه ابو علی سینا از مو بود صبح ترکا بگه ابو علی سینا از مو خلاصه یک آدم است که کنتروورشل است چرا در نسبت از او بله ابو علی سینا های فردا کسته اینوست نکنی یک ابو علی سینایی که خود چه ازرقه که مطلب تمام چیش ریکارد شده چیش معلوم باشه چرا بریزو نکنی یقین که ما آقای محقق را درو میگم ما کتابی شفای ابو علی سینا مطلب گو پروگرام شده دربارش ما گفتم خوب شاید مطلب همین قصد که تعریف شموش شاید گو چیز باشم نه بس ما هم کتاب شرکسته گرفتم ما تا که توخ کد مطلب طبقه بندی کی کدد نه مطلب کتاب رو که چپتر وایز که تقسیم کی کدد که دیدم بله طب یونانی است گفتم نه ده کارز میدم مطلب چند چیزاش که ما خواندم دیدم نه یار کی خو مطلب بیخی زیاد آوتدیتد است امزو خاطر کسته گفتم بریزی وقت ضایع کدو بریز ما کسته ارزش نداره دیگه امزو خاطر کسته ابو علی سینا هر کس بود د دور خو مطلب کانتریبیوشن داشت که دور از مو د درد از مو کسته نمخره لیکن او ابو علی سینا هایی که صبح منی ازرق پیدا میشه اونا واقعی کسته درد ازرق مخره خب پیغام از ما برای آقای محقق کسته چیز است آقای محقق یک وزن داره که اگر او وزن ما می داشتم یقین کو اگر او وزن ما می داشتم ما چی کار میکردم اینا اگر ما د پیش پالوی ازرق کسته استادشتم خو اگر فر مثال ما برم ازرگور بگم یار ما یک شاید در حساب لاکا هزارها اگر نه اگر لاکانی اگر هزارها خو ضرور است هزارها دختر و بچه ازرق است که فول پتانسیل دارن پتانسیل از نایی است که اونا میتونه ابو علی سینا های فردا کسته جوش نه هم دخترشی هم بچهش لیکن مسئله از نایی ترسته که اونا کسته بچارگو نداره اکسیز نداره اکسیز در یونیورسیتی نداره مثلا یا فندینگ ندارن کسته مطلب سپورت نداره دیگه امزو خاطر کسته اونا کسته گو جایی کسته رسیده نمیتونه خود جایزی که مطلب آقای محقق کسته برای یک آدم رفرنس رو جوړ کنه یک آدم رو بلش فخر کنه
که او هویت شکست مجهول، یعنی هویت شکست نامعلومه، مثل ابو علی سیناوری که مطلب تاجیک هم بلش کلیم منه، آذر هم بلش کلیم منه، ازبک هم بلش کلیم منه، دیگه کسته ایرانی هم کسته بلش کلیم منه و گو قومی دیگه هم کسته صبح میتونه بلش کلیم کنه که در منیزی علاقه کی زندگی نه. چرا مطلب ابو علی سیناهای نمونه که مطلب اونا واقعا میتونه ابو علی سینای فیوچر که اونا خودن چه ازره زیوان چه ازره تمام چیز کسته معلوم داره، هویت کسته معلوم داره و او برای ازره کسته مددگارم ثابت میشه. دیگه ما مطلب قبل من میخواستم بگم که اگر ما هم وزنی آقای محقق مو بودم ما یقین کو پیش حکومت هم استاده میشم. شرخ آقای محقق امریکا میشناسه، یورپی یونین هم میشناسه، پاکستان هم میشناسه، اندیا هم میشناسه، مطلب ایران هم میشناسه، عربی ملک هم میشناسه. آقای محقق پیش هر کس کی استاده شنه دیگه میاله که او مطلب اگر پیش امریکا استاده شنه بگه یار ما کسته ای قصد دختر و قصد بچه از ما کسته ناک درو میخوانن طالبان ولش پابندی زده دیگه نه مهاجر است تو کسته بینار کسته اسکالرشیپار برایش واس کنه، خاص طور پر تو منی مدیکال فیلد که مو مدیکال کسته ضرورت داره دنوانی انسانی هم دردیده. پیش یو ان استاده شنه، پیش یورپی یونین، پیش جدا جدا ملک کسته استاده شنه، پیش عربی ملک ما گم حتی که اگر آقای مبلغ بخشش باشه آقای محقق حتی اگر د پیش افغانا هم استادش نه یقین که افغانا هم الله کست گپ شیر کوش نمی قز وزن داره بس خالی آقای محقق تنانی د منیزی میدان دیگه از رگوم کست امی است. پس مشوره از ما کست د آقای محققی است د جایزی که مطلب او د بریا ابو علی سینا فخر کنه یا اور کست چیز کنه که او هویت چی مجهول است، هویت چی نامعلوم است، بله هزارها دانه جوانای آذره چای که تعلق شزر جای است، چای که در هر لیول مهاجرت است، برای از ناکسته پیش ملکا استاده شنه، پیش تمام ملکا، پیش هر لیول آدم کی است که دمنی حکومتی لیول است استاده شنه. بوگا لکایی کنه، ریکارد کنه، اینترویو کنه، خد مردم ملاقات کنه. آقای محقق امروز اینمی پوزیشن داره، چند سال بعد اینه کست پوزیشن تنامونه، چند سال بعد تو پیر بشی شاید تو قابلی راگشتو و چیزم نباشی، پس تو برای آذر کست میتونی کلان کار کنی، امیال کست. پس ما د عنوانی یک فرد از این قوم است مطلب درخواست دارم اگر ویدیو از ما دستو میرسه گرده دگاه گو چیزی از ما گو کلانی آذرم کست میرسن در هر لیول در پوزیشن کست مگم اگر ما صبح هم وزن آقای محقق جورش ما خمی ترمونم و این ترست که مطلب اینیه که مطلب تو بگی کست نموشه مثلا نال دمانی پاکستان موز رزگی که ما میخواندیم گفت یک زمان کست وقتی که انگریزا کست هندوستان که میگره چرک حکومت مسلمانان بود باز حکومت مسلمانان نه زور تی دباو مینداخته مطلب کوشش نکی از لیاز ختم کنه چرکی چانس بغاوت از مسلمانان طرف مسلمانان باز هندوار کست انگریزا کست بال موبره وزیر کست سر سید احمد خان کست یک دنه زینا کست فهمیدت و زمزو خاطر کست یک آدم اگر تو سر سید احمد خان تو کنی یک آدمی که ریش سفیده، ریش سفید، مویاش سفید، آقای مبلغ آقای محقق کست ازو که کافی جوان است دیگه اونو کست د پیش مسلمانا پیش ملکا خنا داشت چرکی و قصد نام نداشت و قصد قد نداشت که قصد که آقای محقق داره دیگه پیش مسلمانا کست امی تر که عبدالستار ایدی بود امو تر کست آقای چیزه کست سر سید احمد خان کست پیش مسلمانا پیشی اوناش که پیسه دار بود مرافت از اونا کست خیرات جمع کرد پیسه جمع کرد تاکه او علیگڑھ بنیاد چیشت علیگڑھ یونیورسیتی کست بنیاد شد امزون جامو بچا که خواند اون نمونه هی کست صبح پاکستان را کست جور کرد یالم کست ما آقای محقق مگم که آقای محقق کست تو میتونی کلان خدمت دبری آذر کنی آقای خلیلی را میتر مگم دیگه لیدرای آذر که هم وزن از نه است اینا را ما کست مشوره از ما می است در هر لیول استین که در قد هر کس که شما روی دروی میشن چاہے که مطلب قد هر لیول افسر یا نمایندای حکومت امریکا روی دروی میشین یا قد یورپی یونین ملاو میشین یا قد ترکیه ملاو میشین قد پاکستان میشین قد انډیا میشین قد عربی ملکا میشین قد ایرانیا میشین قدر کس که میشین اول کس اسکالرشپ بخواین برای استودنت کس بخواین و دوم پیسه بخواین در هر لیول شاید شما صبح مردم بگه یار شما کرپشن مونی یا شما پیداگیری مونی نمی گبر ما خواست میگم اگر ما مو وزن نمیداشتم یا اگر ما شروع کنم شاید گوشم بگه یار چرا تو شروع نمونی مسئله ای است که اگر ما شروع کنم اگر ما مردم رو مرا پیل کن مرا مطلب پیسه بدین ما پیسه رو جمع منم که ما برای ازی جمع منم که ما به استودنت ها اسکالرشپ بدم این کار کده از پیش دیگه کرد بس مردم هم یار تو خی یک پیداگیری پیدا کده بازار روز مردم هم میسی چی ما جاگیز ما کسته میگره که تو پیسه رو خورد برد کدی و چیزا کدی شاید ما گو کارم پیش نبرم شاید یک نفرم شاید دزی معامله کامیاب نه سپورت نکنم لیکن
زندگی از ما شاید جهنم تیار کنه. لیکن اگر یقین کو اگر ما هم وزن غم موقع بودم ما غم شنم بودم چرکی اگر دا نفر گفت یک نفر ضرور تر میده. اگر آقای موقع امروز فند آغاز کنه و بوگه عام آدم هم شاید تر بیده. امروز کارم ریڈیو والا هم شاید کست فند کنار کس مطابق واسه سرمایه‌دارای از رخ بیزمون. اگر پیش عربای استادش نخو یقین کومونه شیعه اقصد کلو شیعه است. د پیش انگریزای استادش نه پیش هندوای استادش نه پیش پاکستانی ما میگم که حتی پیش اوغول استادش نه چرکی وزن محقق قز وزن داره که اگر پیش اوغوم استادش نه اوغوم که استشیر فند منه دیگه همزه خاطر ما از آقای محقق میگم که است یک فندینگ آغاز کو از مردم بخای خیره که مردم تر بد گفت دوزد فرق نمونه جمع کو ارج قزمیتنی تو اگر صبح منی زندگی یک چند صد داره ابو علی سینا های فردا و میتن دختر بچه تو نار بینخت رایی کنی د خوب یونیورسیتی کسته اونا منیم خوب مدیکال اسکولا کسته قد مدیکال اسکولا بور گپ خود وزن شیر ما اگر بورم گپ از مرا شاید اگر ریزه کالج هم گوش نکنه لیکن آقای محقق کو گپ گوش نچر که تو رهبری قومی و رهبری قوم چند میلیونی آدم است وزن کم نیست دیگه همز خاطر ما کست آقای محقق را میگم د جایزی کی دوباره گپ خو ریپیټ نم د جایزی کی تو بلیک ابو علی سینای مجهول فخر کنی ما تر میگم که اینوست کو مشوره ما د عنوان یک فرد قومی است که تو وقت خورا توانایی خورا وزن خورا بریزی اینوست کنو که ام مزازره پیسه کنده کو ام زوغو کو ام زرب کو نو تمام جای ما گپ خو بار بار ریپیټ نم که جمع کو امو پیسه رکسته بیرسن د استودنت های از رکسته فرق نمونه که او استودنت از د کندی مایا از جاغوری مایا از دره ترکمان مایا از کابل مایا از هرات مایا از مزار مایا از کویتا مایا از مشهد مایا از تهران مایا یا کست د گو یورپی ملکا میشنه هر بچی حاضر کی هر دختر حاضر کی ټیلنٹ در منش کوشش کی انویسٹ کنه رہی کنده گو خوب میډیکل اسکولا کسته او نمونه یا خوب انجینیرینگ اسکولا کسته او نمونه کسته هم آقای محقق کسته هم میتن خود چی ماندگار شنم تر که مزاری بود هم قد و هم ترازی مزاری جور شنه یک کلچرل آیکان یک آیکان فرهنگی برای آذر جور شدن یک نمونه فرهنگی برای آذر صبح جور شدن ترکی مزاری کسته امو ترکی بودای بامیان کسته امو ترکی مثلا اگر تو امریکا رو مگی تو کلچرل آیکان چی چیز است مردم کسته مجسمه آزادی امریکا رو نشان میده آذر کی مگی کلچرل آیکان چیز بودای بامیان نشون میده مزاری رو نشون میده و اگر این کار محقق کنه یقین که تو کلچرل آیکان کسته جور میشه ما عنوان